بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه معاینه فیزیکی سیستم تنفسی یا صدر که از یک بخش خوندیم که عبارت از تفتیش بود که گفتیم چی نکات متوجه میشیم. بخش دوم عبارت از جست بود که در جست هم گفتیم چی نکات باید متوجه باشیم. و اما بخش سوم عبارت از قرع صدر یا پرکاژن آف د چست. در این حالت که از قسمی که شما به تصویر میبینید به جدار صدر ضربه وارد میشه که البته متد خاص خود داره که متدی برشان میگیم به چی شکل باید انجام بشه. این هر ضربه که به جدار صدر وارد میشه سبب میشه که انساج تحتانی برکت در بیاید، سبب تولید آوازهایی بشه که اونا قابل اصغا و به حساب اهتزازات قابل جسی داره که از روی از این متد ما میتونیم که مثلا موجودیت مایع، هوا یا مثلا انساج سخت تحتانی اینا دریافت بشه و کمک کننده خیلی. مثلا اگر مایع باشه در جوف صدر یا مثلا هوا باشه یا کدام کتله سخت باشه قرع کمک کننده. دیگه برای اجرای بهتر قرع چی نکات باید در نظر گرفته بشه؟ قسمی که شما به همین تصویر میبینید از دستای شخص معاینه کننده، یکی که انگشت متوسط دست چپ باید در ناحیه صدر که باید بالی و قرع بشه گذاشته میشه، انگشت متوسط دست چپ. دوم کسه باز توسط نوک انگشت متوسط دست راست که قسما با حالت قبضه که واضحا شما به تصویر میبینید، ضربات یک نواخت کوتاه و سریع بالای قسمت دیستال اینترفرنجیال جوینت وارد میشه. سومین نکته در اثنای وارد کردن ضربه باید مفصل بند دست حرکت کنه، یعنی شما کلا دست را حرکت نمیده، فقط مفصل بند دست شما حرکت میده. قسمی که به تصویر شما میبینید این قسمت که هسته شما فقط همین از این قسمت مفصل این قسمت دست حرکت میکنه، خود ساعد و خود دست نباید حرکت کنه. به قسمت خود بالای همین مفصل که عبارت از دیستال اینترفرنجیال جوینت توسط انگشت متوسط دست راست بالای این مفصل ضربه وارد میشه، قسمی که به تصویر ابتدایی هم هست. و دیگه که قرع باید به صورت سیستماتیک بالای نقاط متناظر هر دو طرف صدر انجام بشه، طرف چپ طرف راست به صورت متناظر به طرف چپ و راست باید اجرا بشه. و دیگه که برای قرع ذروه‌های ریه که هسته انگشت پلکسیمتر در مقابل کنار قدمی عضله تراپیزیوس میگذاریم به طرف پایین قرع ادامه داده میشه. عزم ترقوه هم که هسته توسط یک انگشت و یا سه انگشت که یک جا گرفته شده باشند بالی 1/3 اونسیو به صورت مستقیم قرع میشه به قسمت 1/3 اونسیو. در قدام که هسته قرع صدر از تحت ترقوه شروع میشه به صورت متناظر تا مسافه بین‌الضلعی ششم دوام داده میشه. در جوانب که هسته قرع صدر تا مسافه بین‌الضلعی هشتم ادامه داده میشه، از قدام تا مسافه بین‌الضلعی ششم، از جمع که هسته تا مسافه بین‌الضلعی هشتم و از خلف هم که هسته تا مسافه بین‌الضلعی دهم. اینا قرع اجرا میشه. خب متدی که برای شما توضیح دادیم اینجا باز توضیحات نوشته شده. پس گفتیم که انگشت متوسط دست چپ بالای سایه که قرع میشه گذاشته میشه، توسط انگشت متوسط دست راست بالای خود مفصل دیستال بین انگشتی ضربه وارد میشه و حرکت هم فقط باید از قسمت بند دست حرکت کنه، این قسمت دیگه خود دست و ساعد و اینا نباید حرکت کنه. قسمی که میبینیم توسط انگشت متوسط دست راست بالای مفصل دیستال انگشت متوسط دست چپ ضربه وارد میشه. خب که از قدام گفتیم تا مسافه بین‌الضلعی ششم، از جمع تا مسافه بین‌الضلعی هشتم و از خلف تا مسافه بین‌الضلعی دهم قرع ادامه داده میشه و باید به صورت متناظر باشه، طرف چپ برابری و طرف راست که اینا با هم چی مقایسه بشه. خب بسته به وضعیت مریض، مثلا اگر مریض
میتونه که بشینه که از خلف قهر بشه که بهتر. اگر نتونه بشینه باز بعد همون قسمی که ما در جلس انجام میدادیم بعد مریض به پهلو بشه و به صورت متناظر قهر بشه. خب حال قهر که هست ما چی یافته‌هایی میبینیم در قهر؟ یکی که اگر قهر به بالای ریه نورمال انجام بشه صدای چی داره؟ رزونانس داره، صدای رزونانس یا وضاحت داره اگر ریه نورمال بشه. و اگر که مثلا نسج ریه از سبب هایپر انفلیشن در یک تعداد امراض مثل COPD و آسم شدید که اینا هوای بیشتری دارن، خب شما میفهمید که در آسم و در COPD مقدار زیادتر هوا در داخل ریه احتباس میشه. در این حالت اگر قهر بشه هایپر رزونانس داره. چون هوای بیشتری داره. در صورتی که مثلا در جوف پلورا هوا وجود داشته باشه مثل نوموتورکس، در اون حالت قهر صدای تیمپانیک داره، صدای طبل مانند داره. و اگر که بالای یک ساختمان سخت مثلا بالای کبد، بالای قلب یا نوعی ریه که تکاثف کرده باشه قهر انجام بشه صدای چی داره؟ دلنس یا اسمیت، صدای خاموش، صدای اسمیتی داره. و اگر که مثلا در حالتایی که مثلا مایع داره در جوف صدر مثلا در پلورال افوژن، در اون حالت اگر جذب بشه صدای چی داره؟ استونی دلنس یا فلتنس داره. پس این آوازها شما باید بشناسید. یکی اگر بالای ریه نرمال بشه رزونانس، حالتایی که هوا بیشتر در داخل خود ریه باشه هایپر رزونانس، حالتایی که باز مثلا هوا به داخل فضای پلور باشه داخل ریه نه، حالت تیمپانیک داره مثل صدای طبل، حالتایی که بالای قسمت‌های سخت باشه حالت‌های اسمیت داره و حالتایی که مثلا مایع باشه شکل چی داره؟ استونی دلنس داره. و اما موضوع بعدی عبارت از معاینه بعدی که بسیار مهمه و شما باید مد نظر بگیرید، عبارت از اسقاء. اسقاء که بسیار یک معاینه اساسی و مهم خصوصا در تشخیص امراض تنفسی. خب اولا خود شما میفهمید که وقتی که هوا در داخل شزن حرکت میکنه سبب تولید اهتزازات میشه که ای به شکل آواز به گوش میرسه و ما برای اسقاء صدر از آله‌ای به نام استتوسکوپ استفاده میکنیم. توسط استتوسکوپ معاینه قهر انجام میشه. خب استتوسکوپ هم که همه شما آشنایی داریم که این آلیه که صدایی که ناشی از اهتزاز هوا به داخل طرق هوایی باشه او به گوشا انتقال میده. خود استتوسکوپ هم 3 قسمت داره، یک قسمت تیوب‌های رابرینه، یک قسمت چسپیسینه و یک هم قسمت ارپیسینه که این 3 قسمت که البته خود قسمت چسپیس قسمتی که بر روی صدر گذاشته میشه با بعضی استتوسکوپ ها 2 قسمت داره، یک طرف دیافراگمینه که همون صفحه کلانترینه و یک طرفی هم بلینه که مثلا باز آوازهایی که های پیچ باشه یا مثلا لو پیچ باشه باز از بل استتوسکوپ استفاده میشه. ولی بعضی استتوسکوپ ها فقط یک طرفه همون قسمت دیافراگم داره، بل نداره. خواهی قسمت بل استتوسکوپ هم باشه باز خیلی کمک کننده برای آوازهای های پیچ و لو پیچ. خب اما شرایط اسقاء چیه؟ برای که اسقاء بهتر صورت بگیره، یکی که شما میفهمید که خود موهایی که در صدر وجود داره اینا یا مثلا لباس مریض یا ای که جلد کش بشه اینا میتونه سبب آواز اضافی بشه که شما باید این نکات مد نظر داشته باشید. و استتوسکوپ هم خیلی نباید این حالت شل گرفته باشه، باید به جدار صدر تماس صمیمی داشته باشه و تماس خوب محکم داشته باشه. اگر این حالت شل باشه میتونه از اثر لغزش استتوسکوپ به روی موها یا به روی مثلا کش شدن جلد سبب چی بشه؟ سبب آواز اضافی باشه و گمراه کننده بشه. و همین خاطر بهتره که استتوسکوپ تماس صمیمی داشته باشه. دیگه نکاتی که باید مد نظر داشته باشیم اینه که از مریض خواهش میشه که به صورت عمیق و دهن باز تنفس کنه. بعضی مریضا همکاری نمیکنه، فقط مثلا
سرخور حرکت میده، هیچی تنفس عمیق انجام نمیده، شما ممکنه آواز نشنوید. یا بعضی مریضا ممکنه تستیس تنفس میکنه و صدای اضافی از دهان خود تولید میکنه که بازم ممکنه شما دچار اشتباه کنه و این باید شما متوجه از این حالت باشین و از مریض بخواید که به صورت عمیق با دهن باز تنفس کنه. دیگه ای که اسخا باید به صورت متناظر باشه، اسخا متناظر باید باشه و یک طرف با طرف دیگه مقایسه بشه. کدام قسمت ها به چی ترتیب اسخا میشه؟ در قدام که هسته از اون قسمت بالای ترقوه تا زل ششم اسخا میشه. در جمع که هسته از نوعی ابتی تا زل هشتم اسخا میشه و در خلف هم که هسته تا زل 11 اسخا میشه. به صورت چی؟ متناظر. قسمی که شما به تصویر میبینیم به شکل متناظر چی شده؟ اسخا شده. و دیگه ای که در خط متوسط در قدام و خلف هم که هسته به فاصله 3 سانتیمتری باید فاصله داشته باشه از خط متوسط، چون که در اون حالتا که هسته آوازا ممکنه از شزن و از قصبات اینا بزرگ میاد و ممکنه که سبب اختلال در اسخا بشه. یعنی 3 سانتیمتر از خط متوسط حداقل اسخا باید چی؟ فاصله داشته باشه. رسمی که شما به تصویر میبینید خط متوسط اگر این قسمت در نظر بگیریم ساحه اسخا 3 سانتیمتر از دو طرف باید فاصله داشته باشه. خب اسخا شامل چی؟ حال مثلا ما تفتیش فهمیدیم شامل چی بود، جز شامل چی بود، قرض چی کمک میکرد، گفتیم مثلا در قرض گفتیم اگر رزونانس بود چی میشه، هایپر رزونانس بود، دلنیس بود، تیمپانیک بود، استونی دلنیس بود، اونا همه فهمیدیم که چی. اما در اسخا چی کمک میکنه؟ ما در اسخا به دنبال چی میگن؟ اسخای صدر که هست شامل 3 نوع آوازه. 3 نوع آواز در اسخا هست به صورت کل. یکی آوازهای تنفسیه که حالت نرماله، دوم آوازهای صوتیه وکال رزونانس یا وایستون و سوم آوازهای اضافیه که خیلی مهمه. خب آوازهای تنفسی که هسته، آوازهای تنفسی هم نظر به شدت خو، نظر به تنینی که داره و دوام نسبینو به 3 کتگوری تقسیم میشه. اینا آوازهای نرماله، یعنی نظر به موقعیت و فرق داره دیگه و اینا شدت ها اینا از هم فرق داره، تنین اینا و دوام اینا از هم فرق داره، ولی اینا آوازهای نرماله. خب از اسم و معلومه وقتی میگیم آواز تنفسی وزیکولر یعنی از کجا منشأ گرفته؟ از وزیکول ها. آواز تنفسی قصبی یعنی قصبات و قصبی هویسلی هم که اشتراکن از هر دوت. اما آوازهای تنفسی هویسلی در ابتدا میخونیم چه خصوصیاتی دارن. این آوازها که هست خوب از طرق هوایی کبیره منشأ میگیره. وقتی که از طریق ریا شنیده میشن چون خود ریا تاثیرات فیلتر کننده و تقلیل دهنده داره سبب میشه که همین خصوصیات ذیل این آوازها داشته باشن. چی خصوصیاتی دارن آوازهای هویسلی؟ یک، صفی شهیق ناطولانی و صفی زفیر کوتاه، دیگه بین شهیق و زفیر فاصله نیه، دیگه این آوازها نرمن و تنین اینا پایین لوپیچه و وصف رسلین یا خشخش کردن دارن. دیگه در تمام ساحات ریه به استثنای نوعی که باز تحت دسته عظم قصه و ناحیه بین الکتفی علوی شنیده میشه، به غیر از این دوتا در دیگه تمام ساحات ریه شنیده میشه. این خصوصیات آوازهای تنفسی هویسلی یا وزیکولر. اما آوازهای تنفسی قصبی، این آوازها هم از طرق هوایی منشأ میگیره. وقتی به وجود میاد که نسج ریه که بین این طرق هوایی و جدار صدر قرار داره به نسبت موجودیت یک تکاسف یا کلپس یا فیبروز آری از هوا باشه. در این صورت که هست با امو تاثیرات فیلتر کننده و تقلیل کننده ریا بالی آوازهای تنفسی چی میشه؟ کم میشه و آوازهای با این خصوصیات ذیل به وجود میاد. یک، صفی زفیری و نسبت به صفی شهیق طولانیه، بین صفی شهیق و زفیر فاصلیه، میبینیم برعکس حالت هویسلی. دیگه داره تنین بلنده، وصف خشن دارن و بالی نسج نرمال ریوی شنیده نمیشه. و اما آوازهای تنفسی قصبی هویسلی که هست،
این آواز که هست یک حالت بین البینی بین آوازهای هویسلی و قصبی داره. هر دو صفحه تنفسی چی شهید چی زفیر از نظر دوام تقریبا مساوی هست و به صورت نرمال این صدا که هست باز بالای قبضی از مغز و قسمت علوی ناحیه بین الکتفی شنیده میشه. جایی که آوازهای هویسلی شنیده نمیشد باز این قسمت یا آوازها شنیده میشه. در قسمت های دیگه ریه موجودیت و پاتولوژیک، یعنی اگر به غیر از این موقعیت شنیده بشه باز وقتی میشه پاتولوژیک میشه، نشون دهنده درجه خفیف تکاثف ریوی. پس این آوازها هر کدام به جای خود شنیده میشه. اگر در موقعیت دیگه شنیده بشه باز او حالت چیه؟ حالت پاتولوژیکی. آوازهای تنفسی در دو حالت که نظر شدت کم میشن. یک وقتی که جریان هوا کم میشه، مثلا در COPD خب هوا التباس میکنه، انسداد طرق هوایی وجود داره، در این حالت شدت آواز کم میشه. دوم وقتی که انتقال آواز به جدار صدر کم میشه، مثلا پلورال ایفوژن، خب انتقال صدا چی میشه؟ کم میشه. یا نوموتورکس یا امفیزم، اینا حالتایی که انتقال صوت چی میشه؟ به جدار صدر کم میشه، چون فاصله ایجاد میشه بین ریه و بین جدار صدر. خب اما آوازهای صوتی، آوازهای صوتی که هست سه نوع آواز صوتی وجود هستند که عبارت از برانکوفونی، پکتورونیکو، ویسپرینگ و ایگوفونی. برانکوفونی چی قسم آوازه؟ شما در ابتدا یه آواز رو بشنوید. Sound number 4. Bronchophony. Normal. Voice sounds auscultated over the chest wall are called bronchophony. In a healthy individual, bronchophony is similar to voice sounds heard through the neck. Bronchophony sounds like this. ببینیم برانکوفونی چی حالته؟ در حالت نرمال که هست نسج نرمالیه آوازهای صداداره که فرکانسی بلند داشته باشه اونا فیلتر میکنه، مثلا کلمات 99 1 2 3 اینا از طریق استتوسکوپ به شکل غیر واضح شنیده میشه، یا ای که مثلا سیلابی و غیر مشخصه. ولی حالتایی که باز ریه هوا ننشته باشه، مثلا تکاثف ریه، فیبروز یا کلپس ریه که در این حالت باید قصبه باز ارتباط داشته باشند، کلمات بلند و واضح شنیده میشه و سیلاب اینا مشخصه. شما باید یک مریض، یک شخص که نرماله او رو اصغا کنین، مثلا کلمات تنیندار به کار ببره مثل 99، شما هیچ چی نمیشنید، واضح نمیشنید. ولی در این حالت که هست ببینید صدا واضح تر میشه، همون صدایی که از اثر تنین همون کلمات تنیندار مثل 99 یا مثلا 1 2 3 به این حالت که هسته اینا واضح تر شنیده میشه در این حالت. Sound number 4. Bronchophony. Normal. Voice sounds auscultated over the chest wall are called bronchophony. In a healthy individual, bronchophony is similar to voice sounds heard through the neck. Bronchophony sounds like this. Sound number 6. Whispered pectoriloquy. Normal. High-pitched... خب این آواز که هسته ویسپرینگ پکتورونیکوی که هسته یک تعداد کلمات که هسته اینا به صورت پوس ادا میشن، اینا به صورت نرمال که هسته به شکل خفیف و غیر واضح شنیده میشه. در حالتهای مثل تکاثف ریه، مثل نمونیا، همین آواز که هسته چی میشه؟ بلندتر و واضحتر میشه.
با حالت تکاسف یک هسته اینا واضح تر میشن، یعنی همون سیلاب همون کلمات همون پس بهتر شنیده میشه. گوش کنیم به آواز. Whispered sounds transmitted through airless consolidated lung tissue are called whispered pectoriloquy. Whispered pectoriloquy sounds like this. خب میبینید در این قسمت واضح تر شنیده میشه، همین خود صدای پس اینا که هسته در این جگاه چی میشه؟ واضح تر شنیده میشه. اما اگوفونی حالتیه که آوازهای صوتی وصف انفی میگیره. مثلا به مریض اگر بگین که حرف ای را ادا کنه توسط استتوسکوپ حرف ا شنیده میشه. شما به مریض بگین بگو ای، به استتوسکوپ شما ا میشنوید. این حالت هم که هست مثلا در تکاسف ریه قابل سمع. Sound number 5, egophony, normal. Voice sounds transmitted through the chest wall that have selectively amplified higher frequencies are called egophony. Egophony sounds like this. مریض حرف ایر میگه ولی شما حرف ار میشنوید. در این حالت هم که هسته در حالت های تکاسف ریویه. خب و اما آوازهای اضافی، خب تا اینجا اینا آوازهای چی بود؟ صوتی بود که مثلا در چی حالتهای گفتیم اینا تغییر میکنه، در چی حالتهای اینا افزایش پیدا میکنه. اینا حالتهای و از روی همون آوازهای صوتی که تغییر میکنه ما به کدام پاتولوژی در ریه پی میبریم. و اما آوازهای اضافی که این خیلی اهمیت داره و شما اینا خیلی در نزد مریضا میبینیم و میشنید، چون این قسم مریضا خیلی زیادتر هستن. مثلا مریضای آس، مریضای COPD، مریضای عدم کفایی قلبی، مریضای ARDS، اوزیمای ریوی، در مجموع این آوازهای خیلی زیاد شما با اینا سر و کار دارین و بعد خب هم خود صدام در اینجا برای شما آورده شده که با این صدا آشنا بشیم. آوازهای اضافی براتون چی؟ یک عبارت از کرکل که به نام رال هم یاد میشه، به نام کرپیتیشن هم یاد میشه. پس هر وقت چی میشنید رال، چی کرپیتیشن، چی کرکل، هر سه چی یکی. این آوازهای متقطی و غیر موزیکال کوتاهی از اثر کلپس طرق هوایی محیطی در زمان زفیر ایجاد میشه. در این حالت که هست خب میفهمیم به داخل اصناخ و مایع جمع میشه. وقتی که هوا عبور میکنه چی میشه؟ سبب شکسته شدن از اون میشه و از سبب همین شکستگی حبابا که هست همین صدا ایجاد میشه. این آوازها از نظر شدت و آهنگ و دوام خوب به دو گروپن، یا فاینن یعنی نرمن که این کرکل ها نرمن و های پیچن، خیلی هم کوتاهن، مدت زمان اینا 5 تا 10 میلی سکنده، و دوم کورس کرکل که حالت خشن داره، عین کشیدن قلیان که امو قسم که هوا از حبابا عبور میکنه و سببش یک ایجاد صدا میشه، به همین قسم این حالت کرکل ایجاد میشه. یا مثل که به روی برف را بریم، صدای عین همو قسم را داره. Sound number 40, fine crackles. Fine crackles are discontinuous, explosive, adventitious sounds that are shorter in duration, higher in pitch, and less intense than coarse crackles. Fine crackles sound like this. خب این فاین کرکل یا فاین کرپیتیشن یا رال بود، اما کورس یا شکل خشنی. Sound number 39, coarse crackles. Coarse crackles are discontinuous, explosive, adventitious sounds. They are loud and low-pitched and sound like this.
خب این عبارت از کرکل یا رال بود که بازی خود از این از نظر زمان که هسته باز به چند نوع، یا مثلا در ال انسپیراتور کرکل که در اسم مشخص ال یعنی در ابتدای شیق اسخا میشه تا آخر شیق ادامه پیدا نمیکنه، اکثرا از نوع خشینینه، از نظر تعداد کمه و از طریق دهن مریض و توسط استتوسکوپ هم شنیده میشه. اسباب میتونه برانشیت مزمن و اسمای قصبی باشه که این ال به این شکل. Early inspiratory crackles in patients with chronic bronchitis are heard over all chest wall surfaces and at the mouth. These crackles are scanty and low-pitched. Early inspiratory crackles associated with chronic bronchitis sound like this. و اما شکل دیگه که هست عبارت از لیت انسپیراتوری کرکل که ای باز از اسم مشخص لیت یعنی در مرحله اخیر صفحه شیق اسخا میشه. ای باز از نوع فاینه یعنی که ظریفتره، صدای کمتره، از نظر تعداد زیادتره، از طریق دهن مریض شنیده نمیشه، بیشتر در قایدی ریا اسخا میشه و اگر که باز مریضی پیشرفت کنه میتونه که در قسمت‌های بالای ریه هم شنیده بشه. اسباب یا مثلا میتونه فیبروز ریه باشه، دیگه مراحل ابتدی عدم کفای احتقانی قلب باشه چون اینا در قسمت قاعده ریه شنیده میشه. Sounds number 45 and number 46. Late inspiratory crackles, lobar pneumonia. In patients with resolving lobar pneumonia, late inspiratory crackles can be auscultated over areas of the lung where many alveoli are still filled with exudate, but the surrounding alveoli are aerated and have higher than normal ventilation. These crackles have a sound similar to that of late inspiratory crackles heard over atelectatic areas, but they are not affected by coughing or position changes. Late inspiratory crackles associated with lobar pneumonia sound like this. خب اما آواز بعدی عبارت مید انسپیراتوری و اکسپیراتوری کرکله که هم در قسمت شیق و هم در قسمت زفیر در قسمت متوسط اینو شنیده. Sounds number 57 and number علت اونجا هم برای 58. شکل تزدید. Expiratory polyphonic wheezes. Expiratory polyphonic wheezes are believed to be caused by changes in the timing of dynamic airway compression within the bronchi, which alters normal sound production. A series of sounds is produced beginning with a monophonic wheeze and quickly. خب این البته این صوت مربوط به قسمت ویزه که قسمت کرکلی و مثل که ثبت نشده. خب مشکل نداره بازور انشالله برای شما باز مفرسته. این مربوط به ویزه. خب یه قسمت مید انسپیراتوری و اکسپیراتوری کرکل که هسته در قسمت متوسط در قسمت صفحه وسط شهیق و زفیر شنیده میشه. خود آوازی و عین آوازهای دیگه که به شکل کرپیتیشن شنیده میشه. و اما احتکاک پلورایی یا همون بخش ویزی که هسته بباشیم خود پس میگرده به این قسمت که ما گفتیم سه نوع آوازهای اضافی داریم. یکی خب کرکل بود که باز انواعی هم گفتیم، دیگه ویزینگ و رانکای. ویزینگ و رانکای که هست اینا آوازهای موزیکالن، آوازهای دوامدار، تنین اینا بلنده، در زمان زفیر شنیده میشن و دیگه بعض وقتا میتونه که هم در زمان شیق و هم در زمان زفیر ایجاد بشه. هر وقت شما ویز و رانکای میشنین به چی پی میبرین؟ به ای که طرق هوایی دوچار بندشه. طرق هوایی دوچار چیه؟ تنگیه، یا دوچار تنگیه یا دوچار بندشه که میتونه به علت مثلا همین تنگی قصبات به چی خاطره؟ یا اوزیمای قشای مخاطی، افرازات، اسپل، تومور، جسم اجنبی، اینا میتونه که مثلا سبب همین تنگی قصبات بشه. اسباب از جمله امراض آسم قصبی، برونشیت مزمن، آمفیزم ریه و بعض وقتا عدم کفای تقنی قلب، اینا میتونه سبب ویز بشه.
ویز و رانکای چی فرق داره؟ ویز که هست شما بدون استتوسکوپ هم میشنوید، ولی رانکای که هست همون صدای با استتوسکوپ میشنوید. چی قسم صدای داره؟ گوش کنین که این قسم مریضا شما زیاد میبینید و با این آواز آشنا میشه. Sound number 41, wheezes. Continuous, high-pitched, adventitious sounds are called wheezes. They have a hissing or coughing sound and often have a musical quality. Wheezes sound like this. خب و اما آواز اضافی دیگه عبارت از پلورال فریکشن رب، یعنی مالش ورقات پلورایی بر روی هم. این آوازه که از سبب لغزش ورقات التهابی که هم التهاب داره ورقات و هم درشته روی هم به وجود میاد. صدای اینه که شما دولای چرم بر روی هم کش کنید. دولای چرم بر روی هم کش کنید چی قسم صدای میده؟ همون صدای قشقشی که میده این هم عین همون شکل میده. وقتی شما اسخا میکنید ببینید صدای حالت قشقش داره. این معلوم میشه که ورقات خود پلورایی دچار چی شده؟ دچار التهاب شده. اگر که باز پلورال فوجن زیاد ایجاد بشه بین دوتا، چون دو ورقه از هم دور میشه، باز وقت ممکنه که شنیده نشه پلورال رب. این پلورال رب خیلی واضحه، آواز عظیم عین کشیدن دولای چرم بر رو همه. بازم خصوصیاتی که داره یکی اینه وصف قشقش کردن و مالش که مالش کردن داره. دیگه این صدا در هر دو صفحه شقیق و زفیر شنیده میشه. شدت آواز با فشار بیشتر دیافراگم افزایش پیدا میکنه. بعد از سرفه کرکتر و فرق نمیکنه و معمولا محدود به یک سایه کوچک است. خب این بود از بخش اصغا. انشالله که معاینه فیزیکی سیستم تنفسی با او آشنایی پیدا کرده باشیم و باز با تمرین بیشتر و باز با مطالعه بیشتر انشالله میتونه که پرکتیس بیشتر داشته باشیم تا ای که بتونه خیلی خوب صدر مریض معاینه کنه. موفق باشیم.